ماه جهانی نجوم یا گم. ماه جهانی نجوم یا Global Astronomy Month. نجوم نقش بسزایی در شکل گیری تمدن بشری داشته است. از انسان‌های باستانی گرفته تا یونانی‌ها و مصری‌ها و تا اروپای قرون وسطی، همواره ستاره‌شناسان درباره اشکال، ارقام و نورهایی که آسمان شب را منور می‌سازد اندیشیدند. رفته رفته درک ما از کیهان نیز با توسعه فناوری‌های جدید تکامل یافت. ایده های ما شروع به تغییر کردن از تفکرات اولیه به ساختار علمی تر نمود که از طریق قوانین فیزیک و ریاضیات توضیح داده می شد. بنابراین ایده ما در مورد جهان و موقعیت انسان در میان این کائنات بزرگ نیز تغییر خورد. برای مثال موقعیت زمین را در منظومه شمسی در نظر بگیرید. تا این نسل‌های بیشمار انسان‌ها معتقد بودند که خورشید، مهتاب، ستارگان و هر چیز دیگری که در این میان وجود دارد دور زمین می‌چرخند. اریستارخوس از ساموس برای اولین بار متوجه شد که شاید این خورشید باشد که در مرکز جهان قرار دارد، نه زمین. با وجود اینکه او پایه و اساس ایده‌های خود را داشت، باز هم نظریه او تحت دیدگاه حاکم زمان گم شده بود و نظریه زمین محوری همچنان بر جهان حکومت می‌کرد. این ایده‌ای که ما انسان‌ها در مرکز جهان قرار داریم، قرن‌ها در جامعه علمی حاکم بود، تا اینکه نیکولاس کوپرنیک، ستاره‌شناس و ریاضیدان پولندی، محاسبه‌هایی را انجام داد و اثبات کرد که زمین مرکز جهان نیست. بعداً بزرگان دیگر مانند یوهانس کپلر و گالیله نیز اطمینان دادند که سیاره زمین در مرکز جهان قرار ندارد. در طول ماجراجویی‌های بشر در تاریخ نجوم متوجه می‌شویم که وقتی دانشمندان و ستاره‌شناسان شروع به استفاده از ریاضیات و فیزیک برای توضیح عملکرد کیهان کردند، دانش ما در مورد کیهان نیز گسترش یافت. برای سالهای متمادی پس از مشاهده قمرهای مشتری توسط گالیله، انسان‌ها ابزارها و روش‌های مختلفی را برای درک بهتر دنیایی که در آن زندگی می‌کنیم بحث و اختراع کردند. زمانی که دنیای اکتشافات افقهای ما را از بحث‌های فلسفی و مکانیک کوانتومی گسترش میداد، دنیای علم و ویژن نجوم بیش از حد متمرکز شده بود و دانش در دسترس یک عده خاصی قرار داشت. عموم مردم تقریباً همیشه در مورد اکتشافات و اختراعات شگفت‌انگیزی که به درک ما از کیهان می‌افزودند در تاریکی و بیخبری به سر می‌بردند. در اواسط دهه 1900 میلادی اخترشناسان مانند کارل سیگن در میان دیگران نجوم را با ساده کردن و در دسترس قرار دادن آن برای عموم مردم رایج کرد. ساینس در حقیقت مغلق است. بدون در نظر داشتن اینکه چه کتاب ساینسی را باز می‌کنید، متون علمی همیشه حاوی ریاضیات، فرمول‌ها و کلماتی است که تلفظ آنها چالش برانگیز به نظر می‌رسد. با این حال ساینس سحر و جادو نیست، بلکه اساساً جهان اطراف ما را توضیح می‌دهد. از ستاره‌ها و کهکشان‌ها گرفته تا سلول‌ها و اتم‌ها، ساینس عملکرد درونی جهان ما را توضیح می‌دهد و این چیزی است که آن را هیجان برانگیز و انگیزه بخش می‌کند. ساینس وقتی سرگرم کننده و آموزشی است که مردم را با آن سرگرم کنیم. کتاب‌های شگفت‌انگیز کارل سیگن مانند کیهان و نقطه آبی کمرنگ همراه با مجموعه تلویزیونی انقلابی او که نام وی نیز کیهان است، الهام بخش نسل‌های ستاره‌شناسان جوان در آن زمان بود. در همین حال با محبوب شدن ساینس و دسترسی مردم به آن، سازمان‌ها و بنیادهای مختلفی برای کمک به الهام بخشیدن به کودکان، دانش آموزان و نوجوانان برای قدم برداشتن به سمت علم، تکنولوژی، مهندسی و ریاضیات که در مجموع به نام استم یاد شناخته می‌شوند تأسیس شدند. همه این سازمان‌ها فقط یک هدف را دنبال می‌کردند و آن در دسترس قرار دادن علم برای همه و الهام بخشیدن به نسل‌های جوان فیزیکدانان، کیمیادانان، مهندسان، ریاضیدانان و ستاره‌شناسان بود. در سال 2009 میلادی یکی از این سازمان‌ها که توسط مایک سیمنز، یک ستاره‌شناس آماتور آمریکایی به نام اخترشناسان بدون مرز یا AWB در ایالات متحده تأسیس شد. برنامه‌ای را راه‌اندازی کرد که بعداً تبدیل به یک جشن سالانه شد که اکنون به نام ماه جهانی نجوم یا Global Astronomy Month مشهور است. گم یا Global Astronomy Month یا ماه جهانی نجوم همه ساله از اول ماه اپریل شروع شده و تا ختم ماه ادامه می‌یابد. این ماه پر از نمایش‌ها، برنامه‌ها و فرصت‌های ارتباطی فوق‌العاده به طور آنلاین و حضوری در سراسر جهان می‌باشد که سبب آشنایی بیشتر انسان‌ها و آگاهی جمعی در مورد دستاوردهای نجومی می‌گردند. زیبایی و ارزش AWB و گم در میان سایر برنامه‌ها و سازمان‌ها مقیاس جهانی و گستردگی این دو برنامه است که تضمین می‌کند هیچ کسی کنار گذاشته نمی‌شود و همگی فرصت مشارکت در انجام کارهای نجومی را پیدا می‌کنند. شایان ذکر است که AWB تنها نیست و شبکه‌ها و سازمان‌های بیشماری مانند اتحادیه بین‌المللی نجوم، انجمن سیاره‌ای، کارگاه بین‌المللی نجوم با کمپ بین‌المللی جوانان برای نجوم، انجمن سلطنتی نجوم و غیره، زمان، سرمایه و حتی زندگی خود را وقف گسترش علم نجوم و عمومی کردن آن کردند. شما می توانید از برنامه‌هایی که توسط این سازمان‌ها در طول ماه جهانی نجوم و در طول سال برگزار می شود با ثبت نام در خبرنامه‌های آنها، مرور وبسایت‌ها
و یا هم از طریق تماس با ما مستفید گردید. مهم نیست که چه کسی هستید یا در کجا زندگی میکنید. شما همیشه به برنامه‌های نجومی دسترسی خواهید داشت. همچنان برای مطالب بیشتر در مورد ساینس و نجوم حتما صفحات صدای علم و جنبان لایک و سابسکرایب کنید.